Greeting and welcome everybody. How are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به همه عزیزان. امیدوارم حالتون عالی باشه. راستین هستم و خوش اومدید به کانال IELTS by راستین. امروز بخوایم جلسه 13 از تدریس کتاب Mindset for IELTS 2 سکشن اسپیکینگ یونیت 3 رو با هم دیگه شروع کنیم. In this unit you will learn how to speak about the news and media for speaking part 1. خب در مورد میدیا، نیوز، اخبار اینا میخوایم صحبت کنیم در اسپیکینگ پارت 1 که وارم اپ هستش. 2. Use adjectives and intonation to express feeling about a news story. بیایم از صفات مختلف و همچنین اینتونیشن یعنی آهنگین کردن صدامون، بالا پایین رفتن صدا در سطح جمله که بهش میگن اینتونیشن استفاده کنیم برای بیان احساسات خودمون در مورد اون اخبار یا اون خبر یا نظری که داریم میدیم. و آخری use paraphrase and passive to describe an event for speaking part 2 و از پرافریز کردن و تنس پسیو استفاده کنیم برای چی؟ describe an event، برای اینکه بخوایم یک رخداد رو چیکار کنیم؟ توضیح بدیم. در کجا؟ در اسپیکینگ پارت 2. بریم سراغ لیدین. لیدین 1. Ask and answer these questions with a partner. خب سعی کنید اینو اگه پارتنر هست با پارتنرتون کار بکنید. 4 تا سوال داده در مورد نیوز و مدیا ایناست. Where do you usually get your news؟ خب این سوال اول. اگرم که پارتنر ندارید بازم از همون روشی که همیشه بهتون گفتم از روش رکوردینگ استفاده کنید که خیلی هم خوبه، میتونید دوباره خودتون رو کرکت بکنید، هم لحاظ اینتونیشن هم لحاظ گرامری و همین که میتونید دوباره یه ریثینکینگ انجام بدید و یه سری لغات رو بیاید جاگزین کنید و ایمپروو بکنید جواب خودتون رو. 2. Where do most people in your country get their news؟ 3. Do people in your country still read newspaper؟ And 4. Are there any advantages to getting your news on the internet؟ این بچه هر کدومش میتونه یکی از سوالای وارماپی باشه که شروع میکنه در اسپیکینگ پارت 1. خیلی تکنیکال نیست اما خب موضوع شغل محور نیوز میچرخه. صفحه بعد talking about the media. 2. Think of 3 advantages and 3 disadvantages of each type of media in the box. Discuss with a partner. خب 4 تا مدل حالت دسترسی به اخبار رو به ما اینجا معرفی کرده. newspapers, the internet, radio and television. حالا ما قراره که 4 تا مزیت و این 4 تا از معایب و مزایاشون رو اینجا لیست کنیم. اوکی؟ The first one is newspaper. خب سعی کنید روش فکر کنید، نظر خودتون رو بنویسید. حالا یه سری سوالات که اینجا داریم جوابای گیونش preferred answerش میتونه چی باشه؟ برای newspaper سر advantages ما میتونیم کلمه یا reason professional written رو استفاده بکنیم. خب مسلما newspaper زبان بیانش خیلی فرمال و حرفه‌ای تره نسبت به اینترنت یا رادیو تلویزیون، مخصوصا نسبت به اینترنت، چون اینترنت حالت پورتالی میتونه داشته باشه و هر کسی میتونه یه وبلاگی رو راه بندازه، حالا یه خبری هم توی یه سایت خبری بنویسه. پس ادوانتج اول میتونه professional written باشه. دومی the different types of newspaper appeal to different readers، میتونه اون تفاوت استایل نیوزپیپر ها باشه که میتونه هر مخاطب خاص خودش رو جذب کنه. and the last one a wide range of story types within one newspaper. چندین مدل استوری رو میتونه سپورت بکنیم در یه دونه نیوزپیپر، یعنی با توجه به خرید یه نیوزپیپر چون سکشن های مختلف داره میتونه سکشن مثلا حوادث و اقتصاد اجتماعی یا سینما اینا رو بتونه سپورت کنه توی یه دونه. and the disadvantages only one opinion on a news story. یه نظر میتونه توی یه نیوز استوری باشه. 2. Selective in what is published. خیلی از موارد میتونه سلکتیو باشه مطالبش. و use a lot of natural resources to produce. خب این هم خیلی مهمه مخصوصا امروزه به خاطر که از منابع طبیعی باید استفاده بشه برای تولید یک روزنامه. و همچنین تو اینترنت و تلویزیون و رادیو میتونید شما هر کدوم سه تا دیسادوانتج و ادوانتجز رو اضافه کنید. به عنوان مثال برای اینترنت all content available to view easily، تمام اون کانتنت هایی که موجوده در اینترنت میتونه
به صورت خیلی راحت در دسترس قرار بگیره و اینکه mostly free هستش، معمولا فریه، شما نیاز نیست بابتش هزینه پرداخت بکنی. حالا دیسادوانتیجز میتونه همیشه برای بچه ها خب میتونه مناسب نباشه، یعنی علاوه سنی اونا کانتنتش not always suitable for children یا for any ages, any wide range of ages. Three, facts not always checked. خب این همون داستان دیگه ای که ما تو اینترنت داریم، معمولا اخبار فیک تو اینترنت بیشتره تا نیوزپیپر و رادیو و تلویزیون. این هم جزء دیسادوانتیجش باشه. برای رادیو و تلویزیون هم یکی دوباره مثال بزنیم و میتونیم برای رادیو بازم از فری بودنش بگیم، چون من هیچ هزینه‌ای پرداخت نمی‌کنیم برای اخباری که در رادیو هستش. و دیسادوانتیجزش no visual information. خب جزء ذات رادیو هست، ولی خب خیلی دوست دارن که اون اخباری که میخونن ویژوالایز باشه، حالا چه نیوزپیپر، چه اینترنت یا چه تلویزیون. و برای تلویزیون یکی از خوبیاش اینه که 24 hour کاورجش، یعنی همیشه هستش، 24 ساعت هست اخباراش. و دیسادوانتیجز میتونیم اینو بگیم که معمولا خب توش میتونه تبلیغات وجود داشته باشه، پس often includes commercials, not always but sometimes or often. و باقیشو دیگه خودتون دو سه تا دیگه ایده پر کنید. Expressing your feelings about a news story. حالا قراره اون احساسات خودمون رو در مورد اخبار بیان کنیم. With a partner, describe these happy news story, then share your story with the class. خب میتونه یک به یک باشه، نیاز دیگه به کلاس نداره. و همچنین بازم اگه پارتنر نیست رکورد کنید وایستون رو. As you tell the story, try to use some or all of the adjectives from the box. خب بچه این تمرین mainly فوکسش روی استفاده از این ادجکتیو ها هست که تو باکس دارید. یعنی میخواد این ادجکتیو ها رو دوباره، حالا یه سریاش امکان داره براتون نو باشه، تازه داره اینترودوس میشه، و یه سری هم انگار که داره ریویو میشه براتون. همیشه گفتم استفاده از ادجکتیو ها نه تنها باعث میشه که شما حرفه‌ای تر به نظر بیاد صحبتت، اون اصل قضیه رو میتونی خیلی راحت‌تر به شنونده منتقل بکنی. ادجکتیو ها رو دور میخونم: brilliant, delightful, extraordinary, impressive, magnificent, marvelous, outstanding, stunning and tremendous. خب یه باکسی از یه سری از ادجکتیو های پازیتیو داده بهتون و شما وقتی که قراره یه نیوز استوری رو که بیسش هپی هست عنوان کنیم، سعی کنید از تمامشون یا اکثر این ادجکتیو ها استفاده کنید تو اون صحبتی که دارید میکنید. حالا 3 تا گزینه دارید اونجا. 1. A person overcoming a serious health problem. خب هپیه دیگه، این ریزالتش هپیه. 2. A dog finding its owner after getting lost. 3. A man being rescued from an overturned boat in the sea. 3 تا گزینه بهتون داده و شما اینا رو در قالب یک نیوز استوری میتونی بیان کنی که اند ریزالتش هم هپی هست و از این ادجکتیو هایی که در داخل باکس هست سعی کنید به جا استفاده کنید. به عنوان مثال اینجوری شروع کرده: It was one of the most extraordinary events I've ever seen. One of the most extraordinary. الان اومده از کلمه extraordinary استفاده کرده. در کجا؟ در introduction خودش. خب در ادامه هم میتونه از ادجکتیو های دیگه استفاده بکنه. شما سعی کنید در مورد هر کدوم از اینا در حد 1 دقیقه و نیم 2 دقیقه یه صحبتی داشته باشید و از ادجکتیو ها استفاده کنید، یادتون نره. میری رو سکشن بعدی. سکشن بعدی هم همچین کاری رو باید انجام بدید، با تفاوت این که شما اینجا دیگه 100 استوری داری، یعنی اون یک خبر یا نیوز استوری غم انگیز رو باید اینجا ارائه بدی، باز هم به همون استایل و یه سری لغات جدید دیگه. خب اولا اون موضوعات رو میخونم: A man losing his winning lottery ticket. A woman breaking her legs in an accident. 3. A business having to close after running out of money. حالا اون باکس ادجکتیو ها: absurd, bizarre,
disgusting, distressing, dreadful, harmful, terrible, uncomfortable, and upsetting. اومده دوباره چجوری شروع کرده. It was a really bizarre things to happen. Exercise 5. Listen to someone describe their feeling about a recent news story. For each sentence, decide whether example A or example B uses the correct intonation for the speaker's feeling. Practice using the correct intonation with a partner. خب این یه فایل لسنینگ هستش. شما لسنینگ رو گوش میکنید و با توجه به اینتونیشن در اگزمپل A و B ببینید کدوم کی درسته و کراس و تک میذارید. حالا میتونید پاس کنید، بشنوید جوابا رو، بعد با من چک کنید. من فقط جوابا رو میزنم. 2 B هستش، 3 B 4 A 5 A and 6 B. خب این سعی کنید بچه به اینتونیشن ها دقت کنید. زمانی که یک نیوز هپی هستش یا سد هستش چه جور اینتونیشنتون باید بالا پایین بشه. اینا خیلی مهمه که توی امتحانم خودتونم بتونید اینا رو، این پترن اینتونیشن رو قشنگ رعایت کنید، چون کاملا توسط اگزمینر حس میشه رعایت کردن اینتونیشن. Paraphrasing a news story. خب اینجا تمرین paraphrasing داریم. With a partner, tell the story here in your own words. Paraphrase. یه استوری داریم. Family girl swept away in tsunami 10 years ago, reunited with family. خب این سابجکت این هدینگشه و موضوعش اینه. A girl who was just 4 years old when a powerful tsunami roared into her town in Indonesia and swept her away has been reunited with her family after 10 years. The girl was returned to her family after being spotted in a crowd by her uncle. In the days following, a homeless boy has also rejoined his family after he was washed out to sea at age 7 with his sister. این از این خبر که شما باید سعی کنید پرافریزش کنید. مثل introduction رایتینگ بود که شما می اومدید خط اول تا نهایتا خط دوم رایتینگ خودتون رو پرافریز کوئسچن بود. اینجا الان باید کل این نیوز رو پرافریز کنید. سعی کنید از ادجکتیو هایی که اینترچنجبل هستن استفاده کنید و در صفحه بعد یه نیوز استوری دیگه دارید. باز هم اینجا باید این نیوز استوری رو هم پرافریز بکنید و این ادونچرس هستش. ادونچر: diver faces deadly 8-meter anaconda as she explores underwater cave system. اوکی، اینم هدینگه. این نیوز استوری هستش. سعی کنید این نیوز استوری هم با توجه به کلماتی که خودتون میدونید و ادجکتیو هایی که یاد گرفتید پرافریزش کنید و یکی دو دقیقه در موردش صحبت کنید، صداتون هم ضبط بکنید و ببینید که اینتونیشنتون چجوریه، کجا باید بره بالا، کجا نباید بره بالا. این جایی که سعی کنید هیجانی هستش رایزینگ باشه، صد اگر هست استوریتون فالینگ باشه. اینا رو حتما بهش دقت کنید. Reporting a news story. Look at this picture sequence about an earthquake. Retell the story in your own words. یه سری عکس های ترتیبی از فرآیند اتفاق افتادن یک ارثکوئک الان شما دارید توی پارت 8 و قراره که این ارثکوئک رو شما ریپورت بکنید. خب با توجه به این عکس ها شما سعی کنید که یه ریپورتی از این اکسرسایز 8 داشته باشید. اینا همش بچه‌ها تمرین اسپیکینگی که اگر سر امتحان خودتون طرف خواست، یعنی اگزمینر خواست از شما بپرسه که شما یک سد استوری یا هپی استوری برای من ریپورت کن، شما باید همچین استوری رو براشون برای اون یعنی طرف اگزمینر ریپورت بکنید. خب اینا همه خودشون سامپل تست دیگه، خیلی خوبه، کمک میکنه بهتون برای اینکه بیشتر آشنا بشید با نحوه ریپورت کردن. Grammar focus the passive. خب برسیم دوباره به تنس پسیو که در موقعی که میخواین یه ایونت رو دیسکرایب بکنید یا در رایتینگ به عنوان مثال دیگه داشتیم دیگه تو یونیت قبلی و پروسسینگ دیاگرام خیلی بهتون کمک میکنه. از پسیو باید حتما به جا استفاده بکنید.
number one الان اینجا چیکار باید بکنیم؟ match the sentences with the picture in exercise 3. ببینید یه باکس سنتنس داریم، 7 تا سنتنس داریم و در اکسرسایز 8 که شما تصاویر رو داشتی، الان کاری که باید بکنیم اینه که بیایم این سنتنس ها رو با اون پیکچر ها مچ بکنیم. خب میریم سراغ تصاویر. من سنتنس ها رو میخونم و با تصاویر مچشون میکنیم. خب بچه برگشتیم سر پیکچر ها. من سنتنس ها رو میخونم و مچینگش رو انجام میدیم. Sentence 1. The earthquake destroyed a number of monuments. با توجه به عکسایی که داریم پیکچر B میشه بهترین گزینه و سنتنس 1. خب سنتنس 2. Volunteers removed large number of rocks and stones to rescue people. این میشه picture D. So 2 is D. 3. Rescuers pulled survivors from the collapsed building. خب چیا دارن میکنن؟ سروایور ها رو دارن میکشن از زیر آوار بیرون. خب کجا سروایور ها رو دارن میکشن بیرون از آوار؟ مشخصا معلومه دیگه، پیکچر ای هستش. این میشه 3. Next sentence 4. Falling buildings injured many people. ساختمون‌های در حال ریزش خیلی از افراد رو میگه چیکار کرده؟ صدمه زده بهشون. 4. Falling buildings injured many people. Okay. Falling building injured many people میشه C. خب این ساختمونایی که در حال ریزش بودن خیلی از افراد رو میگه بهشون صدمه زده، پس میشه 4 C. Sentence 5. Helicopter arrived to take survivors to hospital. خب دیگه خیلی مشخصه بخاطر کلمه هلیکاپتر. این میشه 5. 6. The earthquake left many children homeless. به دلیل وقوع earthquake خیلی از بچه ها هوملس شدن. اینم که میشه 6. And the last one 7. The earthquake struck the city at 10 a.m. اینم picture 1 یا همون picture A هستش. خب ما اومدیم سنتنس هایی که بیانگر سیکونس این هپن بوده رو با هم دیگه مچ کردیم. الان در ادامه توی exercise 10 میگه change the sentences in exercise 9 from the active to the passive. خب تمام این سنتنس هایی که بچه الان داشتیم توی exercise 9 همشون اکتیو بوده. الان وظیفمون اینه که فرم پسیو هر سنتنس رو بنویسیم. تیپ 10 رو هم براتون میخونم. When reporting a news story, we use the passive to focus on what happened to something or someone rather than who or what did something. خب اگه یادتون باشه جلسه پیشم بازم بهتون گفتم تو سکشن فکر کنم رایتینگ بودش که گفتم موقعی که ما از پسیو استفاده میکنیم چه شرایطیه، چه مواقعیه که یا سابجکت ما، فاعل ما، انجام دهنده اون فعل ما مشخص نیست، unknown، یا اونقدر مهم نیست. یعنی خود action is more important than the one who did the action. یعنی خود اون صرف انجام کاره مهمتره. فوکس ما میره روی خود انجام کار که اینجا هم نوشته we use the passive to focus on what happened to something or something. یعنی فوکس ما میبره روی چیزی که اتفاق افتاده، حالا برای یک چیزی، بر روی یک چیزی، بر روی یک شخصی، تا اینکه بگیم آقا کی یا چه چیزی فلان کار رو انجام داده. نمبر 1 رو خودش حل کرده برامون. The earthquake destroyed a number of monuments. ببینید the earthquake الان اون چیزیه که حالا اینجا شخص نیست دیگه، این غیر ارادی از دست انسان خارجه، طبیعی، یعنی بلای طبیعی میشه. پس یک چیزیه که یه کاری رو انجام داده. الان ما میخوایم بگیم که اون اکشنی که اتفاق افتاده مهمتره. میگیم a number of monuments were destroyed. حالا این یه تیکه رو بچه‌ها نگاه کنید، به این میگن by phrase. by phrase چی کار میکنه؟ میاد یک سنتنس پسیو رو به اکتیو تبدیل میکنه. یعنی ساختار پسیو همچنان پابرجاست. از کجا میگیم ساختار پسیو پابرجاست؟ از اینجا were destroyed. اوکی، was were plus past participle که میبینید. اما با توجه به اینکه ما از by phrase استفاده کردیم، این جمله دوباره تبدیل شد به اکتیو، اما اون ساختار پسیوش رو حفظ کرده.
توسط چی؟ توسط earthquake. الان این by the earthquake رو حذف کنید جمله کاملا پسیوه. میگه که a number of monuments were destroyed. تعداد زیادی حالا از مانیمنت هایی که وجود داشته تو سطح شهر destroyed شده، از بین رفته. by who by what we don't know. که در جوابش طرف میگه by what we can say by the earthquake. okay. حالا برای جمله 2 تا جمله 7 رو هم باید به همین منوال حل بکنیم. من فقط دور سری میخونم، شما چک کنید. number 2 large number of rocks and stones were removed. میتونید بگید حالا by volunteers که حالا اگه بخواد اکتیوش کنید. but to rescue people. 3 survivors were pulled from the collapsed buildings. اینطوری بود. حالا 4 many people were injured. بازم اگه قرار باشه با by phrase اکتیوش کنیم میگی by falling building. 5 survivors were taken to hospital. 6 many children were left homeless. 7 the city was struck at 10 a.m. همشون رو بچه‌ها میتونید با یه by phrase به علاوه اون سابجکتی که این کار رو انجام داده به اکتیو تبدیلش کنید. 11 چی داریم؟ میگه practice telling the story in exercise 8 again using the passive to describe what happened. خب این خیلی تمرین زیبایی میتونه باشه براتون. هم سعی کنید میتونید این رو هم به صورت رایتینگ بنویسید هم به صورت اسپیکینگ کار کنید که هم نوشتارتون میتونه بهتر بشه، ایمپروو بشه و هم اسپیکینگتون. exam skills هم که it's up to you واسه خودتونه. ask and answer these speaking part 1 questions with a partner. یه سری کوشن های مربوط به پارت 1 دارید و در پارت 13 speaking part 2 هستش. talk for at least 90 seconds که همون 1 دقیقه و نیم کفایت میکنه، کمتر نباید باشه. حالا بین 1 دقیقه و نیم تا 2 دقیقه اوکی هستش. tip 13 هم میگه don't forget to use the passive and don't forget to use the expressions you learned to talk about your feelings for the final part of the tasks. خب یه سری اکسپرشن ها، یه سری ادجکتیو ها یاد گرفتیم در این سشن خودمون و همچنین استفاده از پسیو که اینا هر دوتا رو با هم دیگه سعی کنید در اکسرسایز 13 رعایت کنید و به خوبی استفاده کنید. خب عزیزان به پایان این قسمت از تدریس کتاب Mindset for us 2 سکشن اسپیکینگ رسیدیم. اگر از این قسمت هم خوشتون اومده و براتون مفید بوده خیلی خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید. اگر تا الانم کانال من رو سابسکرایب نکردید ممنون میشم که کانال من رو سابسکرایب کنید. لایک و شیر و کامنت هم یادتون نره. تا جلسه آینده خدا نگهدار. See you guys. Take care and bye.